الو. رحیم خوبی؟ خوبم، تو چطوری؟ منم خوبم. چند روز نتونستم باهات حرف بزنم، گفتم حالتو بپرسم. خب راستی کجایی؟ الان خونه ای؟ نه، پشت فرمونم. اوه، خب من اینجوری نگرانت میشم. فکر کردم خونه ای که زنگ زدم. مشکلی نیست، حرفتو بزن. راستی خیلی خوشحالم که شنیدم الان با اسکندر دوست شدی. از اولش هم دلیلی برای دعوا نبود. اینا رو کی بهت گفته؟ یعنی چی؟ کی بهم گفته؟ من فهمیدم که اسکندر خیلی میاد خونتون رو بهتون سر میزنه. چی داری میگی واسه خودت؟ هر کی بهت گفته اشتباه گفته. اون اصلا خونه ما نمیاد و منم هیچ دوستی باش ندارم. خیلی متاسفم رحیم. نمیدونستم تو از هیچی خبر نداری.